نرم افزار پاورپوینت از جمله نرم افزارهایی هستش که داخل بسته نرم افزاری آفیس روی سیستم شما نصب میشه و در اختیار شما قرار میگیره که حالا این نرم افزار با داشتن ابزارهای لازم این امکان رو به شما میده تا اطلاعات خودتون رو به کاربرانتون در یک برنامه نمایشی ارائه بدید که حالا این برنامه نمایشی ایجاد شده توسط نرم افزار پاورپوینت شامل صفحاتی هستش که اصطلاحاً به هر کدوم از این صفحات اسلاید گفته میشه و هر اسلاید شامل اطلاعاتی مثل متن، نمودار، عکس، فیلم، صوت، جدول و اطلاعات دیگه که شما برای ارائه به کاربرانتون بهشون احتیاج دارید میشه و اطلاعاتی که روی هر اسلاید قرار میگیره به صورت گام به گام و با استفاده از جلوه‌های ویژه‌ای که داخل خود نرم افزار پاورپوینت قابل تنظیم هست به کاربر نمایش داده میشه. یکی از مزایای نرم افزار پاورپوینت این هستش که تمامی امکانات و دستورات نرم افزار پاورپوینت به صورت گروه بندی شده کنار هم قرار گرفتن که دسترسی به امکانات نرم افزار و همینطور کار با نرم افزار پاورپوینت رو خیلی ساده کرده. توی این قسمت شما محیط نرم افزار پاورپوینت رو میتونید مشاهده کنید که شامل چند قسمت هستش. اول به آشنایی با محیط نرم افزار پاورپوینت میپردازیم و بعد میریم سراغ مابقی دستورات و با سایر امکانات نرم افزار آشنا میشیم. قسمت اولی که داخل نرم افزار مشاهده میکنید قسمت کویک اکسس تولبار یا نوار دسترسی سریع هستش که داخل این قسمت شما کلیدهای میانبری به قسمت‌های مختلف و امکانات مختلف نرم افزار پاورپوینت میتونید ایجاد کنید و در صورت نیاز به هر کدوم از اونها کافیه تا بیایید و روی آیکون و کلید میانبر یا شورتکاتش کلیک کنید تا به جای اینکه برید وارد اون قسمتش بشید و اون گزینه رو انتخاب کنید که اگه بخواید گزینه رو داخل کویک اکسس تولبار قرار بدید کافیه تا روی دکمه که مقابل نوار دسترسی سریع هست کلیک کنید و از بین گزینه‌های موجود هر کدوم رو که خواستید تیکش رو بزنید، یعنی یک بار روش کلیک کنید. همونطور که مشاهده میکنید اینجا گزینه‌هایی که هست خیلی محدوده، اما اگه گزینه‌های بیشتری رو خواستید اضافه کنید و اون گزینه که مد نظر شما بود در بین این گزینه‌ها نبود کافیه تا روی مور کامنتس کلیک کنید و اینجا از بین دستوراتی که مشاهده میکنید اون گزینه‌هایی که مد نظرتون هست رو اضافه کنید که حالا دستورات از چند قسمت قابل انتخاب هستش. به صورت پیش‌فرض پاپولار کامنتس دستورات محبوب هستش. کامنتس not in the ribbon دستوراتی هستش که داخل ریبون نرم افزار نیست اما داخل نرم افزار قابل استفاده هست و میشه باشون کار کرد. آل کامنتس هم لیست کامل دستورات نرم افزار پاورپوینت رو میتونید مشاهده کنید که به صورت کامل در این قسمت قرار گرفتن و هر کدوم از این گزینه‌ها رو که خواستید میتونید انتخاب کنید و روی اد کلیک کنید تا این گزینه به این قسمت اضافه بشه و اگه اوکی رو کلیک کنید ما همونطور که مشاهده می‌کنید این گزینه توی این قسمت اضافه شده. قسمت بعدی ریبون یا فهرست اصلی نرم افزار پاورپوینت هستش. داخل ریبون تمامی دستورات و امکانات نرم افزار پاورپوینت به صورت دسته‌بندی شده توی گروه‌های مشخصی قرار گرفتن که همین گروه بندی باعث شده تا کار با این دستورات ساده‌تر باشه. قسمت بعدی داخل محیط نرم افزار ناحیه انتخاب اسلاید هستش که توی این قسمت همین کادو که من دارم موس خودم رو داخلش حرکت میدم. شما لیستی از اسلایدهای موجود داخل فایل ارائه خودتون رو میتونید مشاهده کنید و از بین این اسلایدها میتونید اون اسلایدی که مد نظرتون هست رو انتخاب کنید یا اسلاید جدیدی اضافه کنید یا از اسلایدهای یکیش رو حذف یا مخفی کنید. ناحیه بعدی
ناحیه اسلاید هستش که هر اسلایدی که شما داخل ناحیه انتخاب اسلاید انتخابش میکنید داخل این ناحیه قابل ویرایش هستش و میتونید اطلاعات اون اسلاید رو ویرایش هست تغییر بدید و اگه خواستید میتونید حتی چیدمان اون اسلاید رو هم تغییر بدید. قسمت بعدی این نواری هستش که داخل این قسمت قابل مشاهده هستش که حالا اولین گزینه تعداد اسلاید های شما رو مشخص میکنه و میگه که شما کدوم اسلاید رو از بین اسلاید های این فایل ارائه‌تون انتخاب کردید. به فرض اسلاید اول از یک اسلاید. گزینه بعدی زبان فایل شما رو بهتون مشخص میکنه که زبان فایل ما انگلیسی هستش. گزینه بعدی گزینه نوت هستش. ببینید بعضی وقتا پیش میاد شخصی که داره یک فایلی رو برای ارائه آماده میکنه احتیاج داره تا تذکر یا نکته‌ای رو برای خودش یادداشت کنه تا وقتی که به اون اسلاید رسید اون نکته به یادش بیاد و اون رو داخل ارائه خودش ازش استفاده کنه. نوت ها به اون شخص کمک میکنن به این صورت که وقتی شما روی دکمه نوت کلیک میکنید یک کادری براتون باز میشه که داخل این کادر شما میتونید توضیحاتی در مورد اون اسلاید یا حتی یک تذکر برای ارائه اون اسلاید یا هر چیز دیگه ای که برای ارائه اون اسلاید مورد نظرتون هست وارد کنید و بعد از اینکه اون اطلاعات و توضیحات رو وارد کردید مجدد روی نوتس کلیک میکنید و اون کادر بسته میشه. گزینه بعدی کامنت ها هستش یا دیدگاه های اشخاصی که اون اسلاید رو میخونن. فقط توجه داشته باشید این کامنت ها توسط سیستم های مختلف درج میشن و به این صورت نیستش که وقتی شما دارید ارائه میدید شخصی بتونه بدون اینکه این فایل رو داشته باشه براش دیدگاهی ارسال کنه. گزینه های بعدی حالت های مشاهده اون فایل هستش که شما میتونید مشخص کنید اون فایلتون به چه صورت نمایش داده بشه. حالت عادی حالت نرمال هستش که همین حالتی هست شما در اون هستید. حالت بعدی اسلاید سورتر هست و حالت ریدینگ ویو و همینطور حالت اسلاید شو. و گزینه بعدی هم این نواری هستش که اینجا مشاهده میکنیم که شما میتونید درصد بزرگ نمایی این اسلایدتون رو مشخص کنید که به صورت عادی 68% هست که میتونید اون رو اندازش رو بیشتر یا کمتر کنید. فقط توجه داشته باشید مقدار بزرگ نمایی که شما اینجا اعمال میکنید میزان نمایش این اسلاید برای شما هستش و ابعاد و اون جزئیات اون اسلاید هیچ تغییری نمیکنه. این گزینه‌ای هم که این پایان مشاهده میکنید اسلاید رو به حالت اولش در میاره، یعنی اسلاید رو مطابق با صفحه نمایش شما فیت میکنه. بعد از اینکه با محیط نرم افزار آشنا شدیم حالا یک سری دستورات ساده هستش که باید با اونها هم آشنا بشیم، مثل ایجاد یک فایل جدید یا ذخیره فایل. برای ایجاد یک فایل جدید میتونیم از منوی فایل گزینه نیو و از بین گزینه‌های موجود یکی رو انتخاب کنیم. فقط یک نکته اینجا هست باید خدمتتون عرض کنم. ما اینجا کلا دو گروه داریم، یکی بلنک پرزنتیشن که یک گروه مجزا حساب میشه و دیگر گزینه‌ها که اینها هم داخل یک گروه هستن. بلنک پرزنتیشن که میاد برای شما یک فایل نمایش خالی ایجاد میکنه، یعنی علاوه بر این که هیچ محتوایی داخلش نیست از هیچ قالب و محتوای نمایشی هم استفاده نمیکنه. اما اگه از منوی فایل به نیو مراجعه کنیم ما بقیه گزینه‌ها از یک قالب خاصی استفاده میکنن که قالب و نوع تنظیمات قلم و رنگبندی ها رو میتونید روشون مشاهده کنید. به فرض من همین قالب فیس رو انتخاب میکنم. همونطور که مشاهده میکنید اینجا رنگ بندیش و اون قلم و فونتی که ازش استفاده میکنه رو میتونیم مشاهده کنیم و مشاهده کنیم که این قالب توی چه رنگ بندی هایی در دسترس هستش. بعد از اینکه رنگ بندی که مد نظرمون بود رو انتخاب کردیم روی این دکمه یا کریت
کلیک میکنیم و اون فایل نمایشی جدید با اون تنظیمات غالب و اون رنگبندی برای ما ایجاد میشه که میتونیم کارهای خودمون رو روش اعمال کنیم. یکی از روش‌های دیگه ساختن یک فایل جدید رفتن به نوار دسترسی سریع یا کویک اکسس تولبار و کلیک بر روی این گزینه نیو هستش، یا زدن کنترل N هم یک فایل نمایشی جدید برای ما ایجاد میکنه. فقط فایل نمایشی جدیدی که با استفاده از این گزینه ایجاد میشه یا کلید میانبر کنترل N از نوع بلنک پرزنتیشن هستن که از هیچ قالبی پشتیبانی نمیکنن و اگه بخوایم قالبی رو روش اعمال کنیم باید از تب مختص قالب ها این کار رو انجام بدیم. حالا ما اومدیم و یک فایل جدیدی رو ایجاد کردیم. حالا میخوایم این فایلی که ایجاد کردیم رو ذخیره‌اش کنیم. برای ذخیره کردن از کنترل S یا منوی دسترسی سریع یا کویک اکسس تولبارمون و گزینه سیو، یا از منوی فایل گزینه سیو بیایم و این فایل خودمون رو انتخاب کنیم. حال میخوایم روی فایل ارائه خودمون کار کنیم که به منظور شروع کار اول باید لیاوت یا چیدمان اسلاید خودمون رو باهاش آشنایی داشته باشیم و بدونیم که چطوری میتونیم اون اسلاید خودمون رو چیدمانش رو تغییر بدیم. برای اینکه چیدمان اسلاید رو تغییر بدیم از قسمت اسلایدز داخل سربرگ هام گزینه لیاوت رو انتخاب میکنیم که داخل گزینه لیاوت 9 طرح یا 9 چیدمان برای قرار گرفتن اطلاعات روی اسلایدها وجود داره که اینجا میتونید مشاهده کنید و آن چیزی که مد نظرتون هست رو انتخاب کنید و اطلاعات رو داخلش قرار بدید. دلیل اینکه ما از چیدمان استفاده میکنیم چی هستش؟ ببینید وقتی شما داخل یک کادر میایید و اطلاعاتی رو میخواید قرار بدید متاسفانه نمیتونید داخل اون کادر هم متن داشته باشید و هم تصویر. به همین خاطر باید چیدمان اسلایدتون رو به صورتی قرار بدید که داخل یک کادر متنتون رو وارد کنید و داخل کادر بعدی تصویر یا نمودار یا جدول یا هر اطلاعات دیگه که میخواید روی اون اسلاید نمایش در بیاد رو وارد کنید. ما به صورت کلی چند چیدمان نگارشی داریم که اکثر مواقع مورد استفاده هستن. اولیش تایتل اسلاید هستش که این گزینه هست. گزینه تایتل اسلاید یا چیدمان تایتل اسلاید معمولاً برای صفحه اول استفاده میشه که داخل صفحه اول 2 تا کادر ما بهش احتیاج داریم. کادر اول میشه عنوان موضوع ارائه شما و کادر دوم هم میشه توضیحاتی در مورد شخص ارائه دهنده یا اون جایی که این فایل داره براش ارائه میشه یا اون زمینه یا اون مناسبتی که دارید این ارائه رو براش انجام میدید. چیدمان بعدی تایتل اند کانتنت هستش که این چیدمان توی کادر اول شما عنوانتون رو وارد میکنید و توی کادر دوم محتوای اون اسلاید رو و گزینه‌های بعدی رو هم میتونید اینجا مشاهده کنید. حال بعد از اینکه چیدمان اسلاید خودتون رو باهاش آشنا شدید شاید بخواید یک اسلاید جدیدی رو به فایل ارائه‌تون اضافه کنید. برای اضافه کردن یک اسلاید جدید کافیه تا توی قسمت انتخاب اسلاید راست کلیک کنید و نیو اسلاید رو انتخاب کنید یا از سربرگ هام قسمت اسلایدز و نیو اسلاید رو کلیک کنید. حالا اگه بخواید اسلایدی که ایجاد میکنید از قسمت اسلاید داره چیدمان خاصی باشه کافیه تا روی نیو اسلاید کلیک نکنید. یک دکمه اینجا هست که اگه روش کلیک کنید میتونید حالتهای مختلف رو مشاهده کنید و بگید که اسلاید جدیدی که ایجاد میشه با چه چیدمانی باشه و به منظور حذف اسلاید کافیه تا توی ناحیه انتخاب اسلاید اون اسلاید رو انتخاب و روش دیلیت رو بزنید یا راست کلیک کنید روی اون اسلاید و دیلیت اسلاید رو انتخاب کنید.